در ویدیوی قبلی در خصوص عواقب حذف 922 رام قطار گفتیم. حذفی که به علت بدهی راهن به شرکت‌های بخش خصوصی و فرسودگی و تعمیرات لوکوموتیوها اتفاق افتاده، اما در این ویدیو به برد مالی این اقدام می‌پردازیم. اگر برای هر قطار 400 صندلی رو در نظر بگیریم، حذف 922 رام قطار یعنی حذف در مجموع 368800 صندلی. اگر هر بلیط رو حدود 380,000 تومان حساب کنیم، به عبارتی 140 میلیارد تومان از جیب شرکت‌های زیانده پر کشیده. اگر میانگین اعضای هر خانوار ایرانی رو 4 نفر و میانگین سفرهای ریلی رو در یک مسیر رفت و برگشت 1600 کیلومتر در نظر بگیری، یعنی 92,000 خودرو راهی جاده ها میشن. اگر هر خودرو با توجه به فصل گرما و استفاده از کولر هر 100 کیلومتر 8 لیتر سوخت مصرف کنه، هر ماشین حداقل 128 لیتر بنزین برای سفر نیاز داره. مجموعاً بالای 11 میلیون لیتر بنزین مصرف میشه. اگر هزینه تولید هر لیتر بنزین رو 15,000 تومان محاسبه کنیم، رقمی بالغ بر 165 میلیارد تومان به هزینه سوخت در کشور اضافه میشه. این عدد رو بذارید کنار حذف 140 میلیارد درآمدی که ابتدا از جیب شرکت‌های ریلی پریده.